کنار دروازه شام یه پیرمردی اومد جلوی مرکب زین العابدین رو گرفت، هرچی از دهنش در اومد گفت. امام ردش نکرد، فقط گوش داد. دریوریاش که تموم شد خیلی آروم فرمود: پیرمرد قرآن خوندی؟ گفت بله، من همیشه قرآن میخونم. این آیه رو خوندی؟ و آت ذل قربی حقه. گفت خوندم. این آیه رو خوندی؟ و علموا انما غنمتم من شیء فان لله خمسه وللرسول. گفت خوندم. قل لا اسألكم علیه اجرا الا المودة فی القربى. گفت خوندم. این آیه رو خوندی؟ انما یرید الله لیذهب عنکم الرجس اهل البیت. گفت جوان ادامه نده. فرمود چرا؟ گفت این آیاتی که میخونی در حق اهل بیت پیغمبر ما نازل شده، برای چی تو میخونی؟ فرمود پیرمرد پیغمبر شما غیر ما اهل بیتی نداره. اهل بیتی نداره. جوان کی هستی؟ فرمود انا علی ابن حسین ابن علی ابن ابی طالب. گفت خاک بر دهن من، بابات کجاست؟ فرمود پیرمرد با ما هم سفره. سرتو بلند کن، ما با این مرکب اومدیم، بابای من مرکبش نیزه است، افتاد تو مردم. سنگ نزنید، بد نگیم، ما رو به اشتباه انداختن. پیغمبر شما غیر ما اهل بیتی نداره.